باریستا که میگن کیه؟ الان میبینیم. امروز اومدیم یه کافه توی شهرمون و میخوایم با یکی از رفقای باریستامون صحبت کنیم. خیلی خوش اومدید به ویدیومون. لطفاً خودتو معرفی کن. دانیال هستم. بعد تقریبا الان یه 10 سالی میشه تو آنکارا زندگی میکنم. 3 سال و خورده باریستام، ولی خب رشته اصلیم این نیست. موسیقی کار میکنم، آهنگ مینویسم، آهنگ میسازم، میخونم بیشتر. و اینکه آره خیلی هم خفنه کار موسیقی، ما شنیدیم. خیلی خفن، امیدوارم موفق باشی. خب سوال اول ازت میپرسم، به عنوان یه باریستا خودت با چه قهوه‌ای روزتو شروع میکنی؟ تابستون با کولد برو شروع میکنم. خب تابستون ما شروع میکنی. زمستون معمولا V60 دم میکنم. قهوه‌ای که معمولا بدون شیر میخورم. بیشترین قهوه‌ای که تو طول روز سفارش میگیری چیه؟ بستگی داره. مثلا جایی که من کار میکنم کلا بیشتر قهوه بیسش روی قهوه‌ای اسپشیالیتیه، ولی در این حال خیلی لاته میاد، خیلی کاپوچینو میاد، موکا میاد، یعنی کاملا به مشتری ربط داره. یعنی یه چیزی نیست مثلا مشتری بیشتر اونو سفارش بده تو طول روز؟ چرا مثلا روزای خیلی گرم هست آیس لاته خیلی میگیره، خیلی‌ها میگن مثلا توی ترکیه ترکا خیلی آیس امریکانو میکنن، امریکانو خیلی میره. برای خودت کدوم قهوه درست کردنش آسونه؟ همش آسونه یه جورایی. یه سری‌ها وقت گیرن، ولی خب چیزی که میده، نتیجه‌ای که میده ارزش داره. خب من یه سوال دارم، واسه خودم همیشه سوال بوده چون قهوه دوست ندارم من. فرق بین کاپوچینو و لاته چیه؟ کاپوچینو و لاته جفتشون از یه شات اسپرسو درست میشن. خیلی جاها هستن شاید مثلا 2 شات بریزن، خب بستگی به لیوان داره، هرچی لیوان بزرگتر میشه ریشیو بالاتر میره. لاته یه جورایی یه فوم، یه شیر خیلی خامه‌ای و تکسچر نرمی داره. کاپوچینو هم مدل‌های مختلف داره، خیلی هستن که درای کاپوچینو میزنن، خیلی فومی و کفی و همچین پف داره. خیلی هستن استرالیان میزنن، کف داره، روی کف پودر شکلات میریزن، ولی در واقع بین ترجیح اینه که کف رو ترجیح میدن یا خشک رو ترجیح میدن. بهترین خاطره‌ای که وقتی به شغلت فکر می‌کنی میاد تو ذهنت؟ برای کافه قبلی که من کار میکردم یه گروهی اومده بودن، یه دونه گرایندر جدید درست کرده بودن که میخواستن تبلیغ اون رو توی کافه قبلی ما ضبط بکنن. یه گرایندر الکتریکی بود، سری سیستم‌های عجیب غریب داشت و اینا. بعد من فکر می‌کردم اینا فقط برای عکاسی میخوام بیان این گرایندر رو ضبط بکنن، ولی فیلم برداری بود و منم قرار بود توش بازی کنم. یه صحنه‌ای بودش که انگار که داری دستگاه استفاده می‌کنی، فکر کنیم این گرایندره، بعد دوربین از سمت گرایندر که داری استفاده می‌کنی میاد تو صورت تو، فهم یه لبخند رضایتی بزن. بعد منم اولین بار بود جلو دوربین بودم، این دوربین از اینجا میاد بالا، من خیلی خوشحال دارم استفاده میکنم گرایندر. بعد اینا به من میگن که نه خیلی خیلی ایموشنت زیاده، یکم کمتر. بعد این میاد بالا، من اینطوری هم و اینا دیگه. در آخر یکی همینو گفتن اوکی، ولی هنوزم در نیومده ویدیوش، نمیدونم چی شد. حالا وقتی کافه شلوغ میشه چجوری هندلش میکنی؟ اون کاملا به چیزه. و استرس نمیگیری هولشی مثلا؟ نه اون اتفاق میفته، ولی کاملا به مقدار زمانیه که با این دست و پنجه نرم کردی. یعنی بعد یه مدت اینطوری میشه که اتوپایلوت میری، یعنی بدون اینکه بخوای، بدون اینکه اصلا حواست باشه همه چی رو انجام میدی. پورتو فیلتراتو در میاری، قهوه‌تو میریزی توش، تمپ میکنی، میکشی، شیرتو داغ میکنی، مولتی تاسکینگ میکنی، یعنی هر چی بیشتر انجام بدی آره بدنت انگار هوشمند میشه. واقعا قهوه‌ای که میخوری تو روز انرژی میده بهت؟ واقعا این راسته که میگن؟ چون من هر سری قهوه خوردم مثلا همون بودم، یعنی هیچ فرقی نکرد. خب بستگی داره چه قهوه‌ای هم میخوری. من خودم تا قهوه نخورم نمیتونم شروع کنم، یعنی میام اینجا کافه رو باز میکنم، بعد اول کارهای کافه رو انجام بدم تا بتونم قهوه بخورم. این شکلیه که مثلا هر کی میاد میگه چقدر قیافت خسته است، چرا؟ بعد مثلا هیچی نمیفهمم، چشام بسته، سرم میره. بعد یه ساعتی داره، مثلا بدنم عادت کرده که تا ساعت 12 تا ساعت 1 2 3 نهایتا اوکی هم پیش میرم، ولی بعدش اصلا یه حس چیزی میاد، یعنی ناخواسته وقتی این کار رو انجام میدی یه اعتیادی هم انگار میاره با خودش به قهوه خوردن. حالا من یه بازی رو شروع میکنم باهات، ازت سوال میپرسم، تو با آره یا نه هر جور دوست داری جواب بده. حالا شده با مشتری دعوا کنی؟ نه
با مشتری تا حالا دعوا نکردم ولی بحث کردم تا حالا شده از اینکه خوشت بیاد پول قهوه‌شو نگیری؟ هر روز. هر هر روز. روز خیلی موقع میشه از دوستان پول نمیگیرم. آره. بعد تا حالا شده از کارت پشیمون شی؟ از کارم پشیمون شدم؟ نه. علاقه دارم بهش، یعنی با تمام این که این هدف زندگی نیست ولی خیلی علاقه‌منده برام قهوه درست کردن. تا حالا شده کسی بهت شماره بده؟ نه. بریم ببینیم دیگه چجوری میتونیم باریستا بشیم. ولی اولین سوالی که من ازت دارم، باریستا اصلا کیه و خودت چجوری باریستا شدی؟ باریستا در واقع کسیه که بارمن داریم و باریستا داریم. این دوتا رو خیلی قاطی میکنم. بارمن کسیه که پشت بار الکلیه، کوکتیل و مشروبات، و باریستا در واقع کارش بیشتر با قهوه است. دوتاش هم تو باره ولی باریستا برای بار قهوه است، بارمن برای بار الکل. باریستا بیشتر با قهوه سر و کار داره. خب حالا خودت چجوری باریستا شدی؟ من برای دانشگاهی که داشتم حاضر می‌شدم یه کتابخونه بود داشت میرفتم. توی اونجا یه دونه کافه کوچیک داشتن توی کتابخونه. وقتی وارد می‌شدیم به ما یه تیکت قهوه میدادن با ورودمون که میتونستیم قهوه بخوریم رایگان و اینا. اونجا شروع کردم. اول مثلا منم با قهوه‌های شیردار بیشتر، فلت وایت، کورتادو، اینجور چیزا شروع کردم. بعد کم کم گفتم ببینم چه دنیشیش چطوره. کم امریکانو و اینا رفتم. بعد دیدم دارم واقعا علاقه پیدا میکنم. بعد دنبال کار میگشتم و تو فکرم بود که باریستا بشم. یعنی دوست داشتم این تجربه رو داشته باشم. از اونجایی که بعد از داستانی کتابخونه علاقه پیدا کردم، رفتم توی همین کافه‌ای که قبل از اینجا کار میکردم. تقریبا 3 سال اونجا کار کردم. اونجا شروع کردم. اینطوری شد که کم کم میگم علاقم اومد. اول با لاته آرت و چه میدونم اسپرسو و اینا، بعدا رفتم توی ثرد ویو V60 و آیروپرس و اینجور چیزا. چه قسمت از کارتو خیلی دوست داری و چه قسمت از کارت خیلی خستت میکنه؟ قهوه درست کردن و سر و کله زدن با مشتری رو خیلی دوست دارم. با اینکه سر و کله زدن منظورم این ارتباط روزانه است. چون بالاخره وقتی مثلا خود تو خیلی میای اینجا، دوستت کار میکنه، میای اینجا میشینیم حرف میزنیم، قهوه میخوریم، راجع به قهوه صحبت میکنیم، یه موقعی شلوغی و یه سری مشتری‌ها خسته کننده میشن. مثلا بعضیا اذیت میکنن یه کوچولو و ساعت کاری هم خیلی، مثلا تمام باریستا ساعت کاری زیادی دارن. من 11 ساعت کار میکنم روزایی که فول تایمم، صبح باز میکنم شب میبندم. اونجا کار خسته کننده است ولی بازم این قهوه درست کردنه، این هی ارتباط قهوه هر روز. آره دقیقاً اون خیلی تو که الان خودت گفتی 3 ساله تو این کاری، به نظر چه کسایی نمیتونن باریستا بشن؟ کسایی که اعصاب ندارن، صبر ندارن. صبر ندارن. آره صبر چون خیلی مهمه، به خاطر اینکه خیلی موقع حتی خود ما هم وقتی به عنوان یه مشتری بیرون جای میشینیم، یه موقعی اصلا به این فکر نمی‌کنیم که اون رستوران تو چه راشیه، اون کافه تو چه راشیه، سفارشمون رو میدیم و منتظریم. یه موقعی اگه دیر بشه میریم میپرسیم. ولی خب مثلا من به عنوان اینکه من باریستا، به عنوان کسی که اون قهوه رو داره حاضر میکنه پشت بار، وقتی مثلا 8 تا سفارشی رو برام میاد نمیتونم همه رو با هم آماده بکنم. صبر خیلی مهمه و علاقه خیلی مهمه. اگر دوست نداشته باشی نمیتونی انجام بدی. چون آره باید کلا نه تنها باریستایی، هر کاری عشق توش لازمه. عشق نیازی. خب ما اینجا این منو داریم، عکسش اینجا میاد واسهتون، میتونید ببینید. من میخوام راجع به چند تا قهوه به چشم خوردش عجیبه واسم، شاید واسه شما هم عجیب باشه. میخوام بپرسم از دانیال ببینیم اینا چیه. خیلی کوتاه بهمون توضیح بده هر کدومشو، یه آشنایی با قهوه داشته باشیم. دانی اینجا من یه چیزی دارم میبینم به نام V60 یا V60. این چیه؟ این V60 ماه که از قسمت دریپر که این خودش V60 و این مخزنی که توش قهوه رو میریزیم تشکیل میشه. اینجا فیلتر میاد این وسط، فیلتر مخصوص به این چیزو میذاریم، آلت رو میذاریم، توش قهوه‌مون رو میریزیم و با آب جوش بالا آب رو اضافه میکنیم، آب تمیز رو اضافه میکنیم، از پایین قهوه میریزه و حالا خیلی مدل‌های مختلف هست که میشه دمش کرد. چیز بعدی که دارم اینجا میبینم واسم عجیبه، ژاپنیز دریپ. ژاپنیز کولد دریپ. اونم دوباره توی کولده؟ کولد ژاپنیز، آره کولد دریپ میشه. اونم دوباره توی همین V60 درست میشه. اونجا یه روش داریم، مثلا آیس V60 هم داریم. به خاطر اینکه یخ توی کار دخیل میشه یکم طعم قهوه رو میگیره، چون چه بخوایم چه نخوایم یکم بایپاس انجام میشه، یکم آبکی میشه و اون طعمایی که اون آروماهایی که دونه داره یکم گرفته میشه. اما توی ژاپنیز با ریزتر کشیدن قهوه، با یه جوری گرایند سایزش رو عوض کردن،
و تنظیم کردن ریشیو یخ، آب و قهوه میتونی تو همزمان که طعمایی که میخوای از قهوه میگیری، همزمان که اسید و بدنه‌ای که میخوای داری، همزمان هم قهوه سردی داشته باشی. دانی، سوال آخر ما که هر شغلی میریم میپرسیم راجع به موفقیته و میخوام نظر تو هم که حالا 3 سال داری تو این رشته کار میکنی و بالاخره آره جوون هم هستی بدونم، از نظر تو موفقیت یعنی چی؟ موفقیت کاملا به عشقیه که توی یه کاری میذاری که یک روز برسه یا امروز روز اول باشه. به نظر من هر کاری رو که بهش عشق داشته باشی و هر روز پشت سر هم انجامش بدی 100% موفقیتی که دلت میخواد خواهی رسید. حالا این کار میتونه سوپرمارکت باشه، میتونه باریستایی باشه، میتونه شرکت باشه، وکیل باشه، دکتر باشه. من موسیقی دوست دارم و دارم توی موسیقی پیش میگیرم، ولی خب اینم یک سایت جابیه که دارم. خیلی ممنون. مرسی از اینکه قسمت دیگه از کاریابو تماشا کردید. منتظر قسمت‌های بعدی باشید و مثل همیشه ممنون.